دامن‌های کلوش قلقای خیلی زیادی داره. الان ببینید این دامن کلوش رو ببینید، قسمت وسط ریخته، بغلو نریخته. با اینکه من خیلی درست برش زدم. خب قلقش اینه که شما به این شکل نگه داری، حالا تا می‌کنی روی میز مثل چادر برش می‌زنید. نگاه کنید. مخصوصا که پارچه‌های سیلک، پارچه‌های ابریشمی خیلی این اتفاق براش میفته. این بالا رو باید دقت کنید دقیقاً همه خطوط روی هم باشه. الان مال من هست. الان نگاه کنید اینجاها رو. می‌بینید؟ خب من بخوام ببینم اصلا این ریزش داره یا نداره. نگاه کن. میذارم روی هم. بالا رو دقت کنید فقط. بازم میذارم روی هم. ببینید دقت کردم بالا دقیقاً سر جای خودشه. این پایین اگر نگاه کنید ببین اختلافو نگاه کنید. اختلاف کوتاه و بلنده نگاه کنید چقدره. خب کافیه که الان این اختلافی که می‌بینی رو قیچی کنی. نگاه کن. اینو بعد بچین.